سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو میخواهیم در مورد سکته مغزی، کارهایی که میتونیم قبل از وقوع این بیماری انجام بدیم و همینطور عواملی که باعث جلوگیری از سکته میشه رو براتون توضیح خواهیم داد. سکته مغزی زمانی اتفاق میفته که خونرسانی به بخشی از مغز قطع یا کاهش و از دریافت اکسیژن و مواد مغذی به بافت‌های مغز جلوگیری میشه و در نتیجه سلول‌های مغز در عرض چند دقیقه از کار میافتند. دو دلیل اصلی برای سکته وجود داره: انسداد شریان و دوم نشت یا ترکیدن رگ خونی میباشه. برخی از افراد ممکنه تنها یک اختلال موقتی در جریان خون به مغز رو تجربه کنن که به عنوان حمله ایسمیک گذرا شناخته میشه که علائم پایدار ایجاد نمیکنه. سکته مغزی یک وضعیت اورژانس پزشکیه و به درمان فوری نیاز داره. اقدام به موقع میتونه آسیب مغزی و در مورد سکته مغزی هیچ درمان و یا معالجه خانگی وجود نداره و پس از مشاهده علائم اولیه فرد دچار سکته فقط 3 ساعت برای جلوگیری از پیشرفت بیماری و زندگی فرصت داره. خبر خوب اینه که در حال حاضر درمان‌های مؤثر و به موقع میتونه به پیشگیری از ناتوانی ناشی از سکته کمک کنه. وقتی کسی دچار سکته میشه باید به زمان شروع علائم توجه ویژه‌ای داشت، چون برخی از گزینه‌های درمانی مؤثرتر هستند که بلافاصله پس از شروع سکته مغزی انجام میشه. علائم و نشانه‌های سکته مغزی عبارتند از: اول اینکه مشکل در صحبت کردن و درک آنچه که دیگران میگویند. همینطور فرد ممکنه دچار سردرگمی، کلمات توهین‌آمیز یا مشکل در درک گفتار بشه. دوم، فلج یا بی‌حسی صورت، بازو و پاهاست. فرد ممکنه دچار بی‌حسی، ضعف و یا فلج ناگهانی در صورت، بازو و یا پا بشه. این حملات فقط یک طرف بدن رو تأثیر قرار میده و در این مواقع بهتره این که سعی کنید همزمان هر دو دست خود رو بالا ببرید. اگه یک دست شروع به افتادن بکنه ممکنه دچار سکته شده باشید. همچنین زمانی که میخواهید لبخند بزنید ممکنه یک طرف دهان کج بشود. 3. مشکلات بیناییه که ممکنه در یک یا هر دو چشم مشاهده بشه و ممکنه به طور ناگهانی در دید فرد تأثیر بذاره که ممکنه باعث تاری، سیاهی و یا ممکنه تصاویر رو دوتایی ببینند. 4. سردرد ناشی و شدید که با استفراغ، سرگیجه و یا تغییر هوشیاری همراه باشه نشان دهنده سکته مغزیه. 5. فرد مشکل در راه رفتن پیدا میکنه، همینطور زمین خوردن و یا عدم تعادل خودش رو از دست میده و همچنین ممکنه سرگیجه ناگهانی به سراغ فرد بیمار بیاد. اگه به فردی مشکوک به سکته مغزی هستید در حالی که منتظر کمک اضطراری هستید او رو با دقت نگاه کنید و تمام تغییرات و علائم رو به خاطر سپرده و یا یادداشت کنید و به محض رسیدن امدادگران علائم رو با دقت براشون توضیح بدید. شایع‌ترین نوع سکته مغزی زمانی اتفاق میفته که رگ‌های خونی مغز باریک یا مسدود شده و باعث کاهش شدید جریان خون میشه. رگ‌های خونی مسدود یا باریک به دلیل رسوبات چربی در رگ‌های خونی یا لخته‌های خون یا سایر مواد زائده که از طریق جریان خون حرکت میکنه و اغلب در قلب و در رگ‌های خونی مغز درگیر میشوند. سکته هموراژیک زمانی اتفاق میفته که یک رگ خونی در مغز نشت یا پاره میشه. خونریزی مغزی میتونه ناشی از بسیاری از شرایطی باشه که بر رگ‌های خونی تأثیر میذاره. عوامل مرتبط با سکته هموراژیک عبارتند از: فشار خون بالا و کنترل نشده. 2. مصرف بیش از حد داروی کننده خون و یا ضد انعقاد. 3. برآمدگی در نقاط ضعیف دیواره عروق خونی که آنوریسم هم نامیده میشه. 4. تروما مانند تصادف رانندگی و ضربه مغزی. 5. رسوب پروتئین در دیواره رگ‌های خونی که منجر به ضعف در دیواره عروق میشن. همینطور عوامل زیادی میتونه خطر سکته مغزی رو افزایش بده که قابل درمان هستن، مانند رژیم غذایی سالم و سبک، اضافه وزن یا چاق بودن، عدم تحرک بدنی، نوشیدن زیاد الکل، استفاده از داروهای غیرقانونی مانند کوکائین و متامفتامین، فشار خون بالا، سیگار کشیدن یا قرار گرفتن در معرض دود سیگار، کلسترول بالا، دیابت، آپنه و یا انسداد خواب،
بیماری‌های قلبی عروقی از جمله نارسایی قلبی، عفونت قلبی یا ریتم نامنظم قلبه. همینطور فیبریلاسیون دهلیزی و سابقه شخصی خانوادگی مثل سکته مغزی یا حمله قلبی میباشه. همینطور افراد 55 ساله یا بالاتر نسبت به افراد جوانتر در معرض خطر بیشتر سکته مغزی هستند. همینطور در مورد جنسیت هست که مردان بیشتر از زنان در معرض خطر سکته مغزی هستند. زنان معمولا در هنگام سکته مغزی مسن‌تر میباشند. مورد بعدی هورمون هاست. استفاده از قرص های ضد بارداری و یا هورمون درمانی که شامل استروژن خطر سکته رو افزایش میده. سکته مغزی گاهی اوقات میتونه باعث ناتوانی‌های موقت یا دائمی بشه و این بسته به اینه که چه مدت جریان خون به مغز قطع شده و کدام قسمت‌ها تحت تاثیر قرار گرفته. عوارض ممکنه شامل موارد زیر باشه. فلج یا از دست دادن حرکات عضلات میباشه که ممکنه در یک طرف بدن فلج یا کنترل برخی از عضلات مانند عضلات صورت یا بازو رخ بده. دوم، مشکل در صحبت کردن یا بلعیدن. سکته مغزی ممکنه بر کنترل مایچه‌های دهان و گلو تاثیر بذاره و صحبت کردن، قورت دادن و یا خوردن رو دشوار کنه. همینطور و یا خواندن یا نوشتن مشکل پیدا کنه. همینطور از دست دادن حافظه یا مشکل فکری است. بسیاری از افرادی که دچار سکته مغزی میشن مقداری از حافظه خودشون رو از دست میدن. مورد بعدی مشکلات عاطفی میباشه. افرادی که دچار سکته مغزی هستن ممکن در کنترل احساسات خود مشکل بیشتری داشته باشند و یا ممکن دچار افسردگی بشن. همینطور درد یا بی‌حسی سایر احساسات غیر معمول ممکن در قسمت‌هایی از بدن که تحت تاثیر سکته قرار گرفته رخ بده. به عنوان مثال، اگه سکته مغزی باعث از دست دادن احساس در بازوی چپ بشه، ممکنه احساس سوزن شدن و ناراحت کننده ای رو در بازو ایجاد بکنه. دچار سکته مغزی شدن ممکنه گوشه‌گیرتر بشن و حتی برای نظافت و کارهای روزانه به کمک هم نیاز داشته باشن. اما چه کارهایی رو میتونیم برای پیشگیری از سکته مغزی انجام بدیم؟ دانستن عوامل خطر سکته مغزی، پیروی از توصیه‌های ارائه دهنده مراقبت‌های بهداشتی و پیروی از یک سبک زندگی سالم بهترین اقداماتی هستند که میتونید برای جلوگیری از سکته بردارید. اگه سکته مغزی و یا حمله گذرا رخ بده، این اقدامات ممکنه به جلوگیری از سکته‌های بعدی هم کمک بکنه. به طور کلی توصیه‌های سبک زندگی سالم عبارتند از کنترل فشار خون بالا میباشه که یکی از مهمترین کارهایی است که میتونید برای کاهش خطر سکته مغزی انجام بدید. اگه فردی سکته کرده، کاهش فشار خون میتونه به پیشگیری از سکته بعدی کمک بکنه. همینطور تغییرات سبک زندگی سالم و داروها اغلب برای درمان فشار خون بالا استفاده میشن. مورد بعدی کاهش کلسترول و چربی‌های اشباع شده در رژیم غذاییه. مصرف کمتر کلسترول و چربی به ویژه چربی‌های اشباع شده و چربی‌های ترانس ممکنه تجمع چربی‌ها در شریان‌ها رو کاهش بده. اگه نمیتونید کلسترول خود رو به تنهایی از طریق تغییرات رژیم غذایی کنترل کنید، پزشک داروهای کاهش دهنده کلسترول رو برای شما تجویز میکنه. مورد بعدی ترک مصرف دخانیاته. سیگار کشیدن خطر سکته مغزی رو برای افراد سیگاری و غیر سیگاری در معرض دود سیگار افزایش میده. ترک مصرف دخانیات خطر سکته رو سریعاً کاهش میده. مورد بعدی مدیریت دیابت رژیم غذایی است. ورزش و کاهش وزن میتونه به شما کمک کنه قند خون خودتون رو در محدوده سالم نگه دارید. مورد بعدی حفظ وزن سالم میباشه. اضافه وزن به سایر عوامل خطر سکته مغزی مانند فشار خون بالا، بیماری‌های قلبی عروقی و دیابت که میتونه عاملی در جهت افزایش خطر سکته باشه. مورد بعدی داشتن رژیم غذایی سرشار از میوه و سبزیجاته. رژیم غذایی حاوی 5 وعده یعنی به اندازه کف دست در روز میوه و یا سبزیجات مصرف کنید تا خطر سکته مغزی رو کاهش بدید. رژیم غذایی مدیترانه‌ای که بر روغن زیتون، میوه، آجیل، سبزیجات و غلات کامل تمرکز میکنه بسیار مفید هستند. مورد بعدی ورزش منظمه. ورزش‌های هوازی بسیاری از خطرات سکته مغزی رو کاهش میده. ورزش میتونه فشار خون رو کاهش بده،
سطح کلسترول خوب رو افزایش بده و سلامت کلی رگ‌های خونی و قلب رو بهبود ببخشه. ورزش همچنین به کاهش وزن، کنترل و کاهش استرس کمک میکنه. حداقل 30 دقیقه فعالیت بدنی متوسط مانند پیاده‌روی، آهسته دویدن، شنا یا دوچرخه سواری در روز و یا در تمام روز هفته بسیار مفید میباشه. و مورد آخر نوشیدن الکل. نوشیدن الکل باید در حد اعتدال انجام بشه. مصرف زیاد الکل خطر ابتلا به فشار خون بالا و سکته مغزی رو افزایش میده. همینطور الکل میتونه با داروهای دیگری که مصرف میکنید تداخل داشته باشه. برای دریافت کمک بیشتر میتونید با پزشک خود در مورد آنچه که برای شما مناسبه صحبت کنید. دوستان شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنن. همینطور عضو کانال ما بشید و فراموش نکنید گزینه زنگوله رو انتخاب کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که شاد و سلامت باشید.